سلام رفقا، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. به پلیلیست پریمیر خیلی خوش اومدید. من توی این پلیلیست هر چیزی از نرم افزار پریمیر بلد هستم و بهت یاد میدم تا بتونی خیلی حرفه‌ای تدوین کنی. توی این ویدیو میخوام 8 تا از معروف‌ترین افکتایی که خیلی از یوتیوبرهای معروف جهانی و ایرانی ازش استفاده میکنن رو بهت یاد بدم. پس اگه دوست داری این افکت‌ها رو یاد بگیری، حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدین. لطفا اگر از این سبک ویدیوهای من خوشت میاد حتما کانال منو سابسکرایب کن و اون زنگوله رو بزن تا از آموزش‌های بعدی که میذارم عقب نیفتی. اگه اون لایک هم برام بزنی خیلی بهم انرژی میدی تا ویدیوهای خیلی با کیفیت تری برات تولید کنم. تو ویدیو امروزمون میریم سراغ افکت‌های معروف یوتیوب و یاد میگیریم اونا رو چجوری با هم دیگه درست کنیم. این افکت‌ها بیشتر به درد گیمرها و یوتیوبرایی میخوره که کلیپ‌های فان درست میکنن و البته همتون میتونین ازشون توی کلیپاتون استفاده کنین و یه جلوه خاصی به کلیپاتون بدین. پس خیلی سریع بریم روی سیستم و استارت کار رو با هم دیگه بزنیم. افکت اول افکت توئر. خب بعد از اینکه ویدیومون رو به تایملاین اضافه کردیم، میریم اون قسمتی که میخوایم افکت رو روش اعمال کنیم توی ویدیو رو با استفاده از ابزار ریزر تول یا کلید میانبر سی کات میزنیم. مثلا من از اینجا یک کلیپمون تا این قسمت رو کات میزنم و میریم توی پنجره افکت. اگه این افکت هم نمیدیدین از منوی ویندوز میتونین اونو اضافه کنین. افکت توئر رو سرچ میکنیم و از این فولدر دیستورت این افکت رو روی اون قسمتی که کات کردیم درگ میکنیم و میندازیم. همونطور که دیدین توی پنجره افکت کنترلمون اضافه شد و اگه این افکت کنترل هم نمیدیدین میتونستیم از ویندوز و این افکت کنترل این پنل رو اضافه کنیم و به راحتی الان میتونیم اونو مدیریتش کنیم. اگه من روی این افکت توئر بزنم، همونجور که میبینین یه نشانگر آبی اینجا برامون میاره و اونو هر جایی قرار بدیم افکت اونجا برامون اعمال میشه. مورد اولی که داریم انگل یا زاویه‌مون هست. من اگه این نشانگر رو یه ذره تغییر بدم، مثلا روی صورتم بذارم و بریم اول کلیپمون، این انگل رو اگه یه ذره من زیاد کنم، همونطور که میبینین یه موجی به کارمون میده و اگه از اون وری هم بچرخونم برعکس از اون بر برامون این کار رو انجام میده. گزینه بعدیمون ریدیس هست یا همون شعاع این افکتمون هست. اگه من اینو زیاد کنم شعاع کارمون رو بیشتر میکنه و کل تصویرمون هم همونطور که میبینین دیگه الان داره میچرخونه و از اون حالت عادی در میاد. اینو خیلی زیادش نمیکنی. و مورد سومی هم که داره جابجایی همون نشانگر آبیمون هست که با نشانگر ماوس اینو ما جابجا کنیم خیلی راحت تر هست. من الان انگلمون رو از اونوری میکنم، مثلا بذارم میارمش بالاتر و بریم ببینیم ویدیومون به چه صورتی در میاد. خب من یه ذره بیارمش بالاتر شاید جالبتر شه. مثلا روی این قسمت یک کم هم شعاعش رو بیشتر میکنم که تصویرمون هم به هم نخوره. البته یه ذره انگلمون رو بیشتر کنم و بریم ویدیومون رو یه بار دیگه ببینیم به چه صورتی در میاد. خب خیلی افکت بامزه‌ای شد. افکت خیلی راحتی هست و یه ذره اگه خلاقیت داشته باشین و وقت بذارین خیلی تصاویر باحالی میتونین ازش در بیارین. من میتونیم براش کی فریم هم بسازیم. اگه من اینا رو ریست کنم بیام اول کلیپمون و مثلا این کی فریم ها رو اول کلیپمون فعال کنم و بگیم مثلا وقتی چند فریم رفت جلوتر انگل رو من زیاد میکنم و روی اینجا میزنم و یه ذره میارمش پایین تر، یه ذره شعاعش رو کمتر میکنم که تصویرمون بالا خراب نشه و میتونیم بگیم مثلا این تا اینجا باشه و دوتا کی فریم هم اینجا من ایجاد میکنم و انتهای کلیپمونم بگیم که اینا یه حالت ریستی بشه. بریم ببینیم ویدیومون به چه صورتی در میاد. من پلی میکنم ویدیومونو،
بذاریم بزرگش بکنم که دیده تر بشه و پلی میکنم ویدیومونو. همونطور که میبینیم وسطش این افکت اعمال شد و بعدش هم دوباره به حالت اولیه‌اش برگرد. و حالا شما میتونید یه ذره وقت بذارین و یه افکت صدایی هم روش بذارین و کارتون رو خیلی جذاب‌تر کنین. افکت دوم اسفره. افکت دوم همون جایی از کلیپ که مد نظرمون هست مجدد من کات میزنم، مثلا از این قسمت تا این قسمت. حالا من یه ویدیوی مخصوصی برای این کار گرفتم. من میرم ابتدای ویدیومون و از قسمت افکت اسپرز رو سرچ میکنم. اسپرز یعنی کروی شدن و این افکت یه حالت کروی به کارمون میده. من اونو از پوشه دیستورت دوباره درگ میکنم و روی این قسمتی که برش زده بودیم میندازم و همونطور که دیدین اینجا تو پنجره افکت کنترل برامون این افکت رو نشون داد و از اینجا الان میتونیم مدیریتش کنیم. اگه من روش بزنم مجدد این نشانگر آبی رو برامون میاره و من میتونم روی مثلا یه قسمتی قرار بدم. همونطور که میبینیم مورد خاصی نداره و یه ریدیس داره و اگه من اینو زیادش کنم اون قسمت رو برای من یه حالت کروی شکلی درست میکنه. بریم ویدیومون رو ببینیم به چه صورتی در میاد. خب من برمیگردم تو حالت قبلیمون و برای این هم میتونیم یک کی فریمی بسازیم و اینجا من از قصد چشم و تو مرحله دومش بزرگ کردم. اگه بریم روی ابتدای کلیپمون با کلید بالا روی کیبورد میتونیم اینجا کی فریم هامون رو فعال کنیم. حالا چون من سرم هم تکون میخوردیم پایینی هم یکم فعال میکنم و اگه برم جلوتر مثلا اینجا میتونم یه ذره جاشو تغییر بدم، بیادم سمت راستر که دقیق روی دهنم باشه و میریم جلوتر. اینجا مجدد یکم برگرده سمت چپ. همطور که میبینی اینجا داره برام کی فریم ها رو ایجاد میکنه هر بار که من تغییر میدم و وقتی میریم جلوتر مثلا تا اینجا روی دهنم بمونه. اینجا الان میریم یواش یواش روی چشممون. اینجا که رفت روی چشم میارم بالا این نشانگرمونو و یکم شعاعش هم بیشتر مثلا میتونم بکنم. این افکت رو حتما خیلی جاها دیدیم تا مثلا انتهای کلیپمون خوب هستش. حالا میتونیم بریم ابتدای کلیپمون رو ببینیم کلیپمون به چه صورتی در اومد. من بزرگش میکنم با کلید تیلد از روی کیبورد و فیلممون رو پلی میکنم. یه حالت کروی شکلی به کارمون میده و میتونیم ازش برای افکت‌های خیلی جالبی توی یوتیوب یا حالا جای دیگه‌ای که داریم استفاده کنیم. اگه بتونی یه افکت صوتی قشنگ هم مثلا براشون پیدا کنی خب کارتون خیلی قشنگتر و زیباتر میشه و خیلی جذابیتش بیشتر میشه. افکت سوم ویو وارپ. به پلیلیست پریمیر خیلی خوش اومدید. من توی این پلیلیست هر چیزی از نرم افزار پریمیر بلد هستم و بهت یاد میدم تا خیلی حرفه‌ای تدوین کنی. افکت ویو وارپ تصویرمون رو یه حالت موجداری میکنه و اگه من برم توی افکت و اینجا سرچش کنم همونطور که میبینید گوشه دیستورت هستینم و درگش میکنم و این دفعه مثلا روی کل ویدیومون رو اعمال میکنم و مجددا تو پنجره افکت کنترل اینجا اضافه شد برامون این افکت ویو وارپ و همونطور که میبینید یه حالت مود شکلی به تصویرمون داده. از گزینه اول ویو تیپ میتونیم شکلش رو اینجا مشخص کنیم به چه حالتی باشه، دایره باشه، مربع باشه و حالا مواردی دیگه ای که هستش هر کدومو که بذارین میبینیم که یه ذره موجمون رو شکلش رو فرق میده. من مثلا روی همین سیرکل میذارم. از اینجا میتونیم طول و عرض این افکت رو یه ذره کم و زیاد کنیم و من اینا رو اگه زیاد کنم میبینیم شکلمون و ویدیومون به چه صورتی در میاد. مثلا این حالت
و میتونیم جهتش هم اینجا مثلا تعیین کنیم که روی چند درجه اعمال بشه. مثلا روی همون 90 درجه خوب هست. بریم ببینیم ویدیومون به چه صورتی در میاد. به پلیلیست پریمیر خیلی خوش اومدید. من توی این پلیلیست هر چیزی از نرم افزار پریمیر بلد هستم و بهت یاد میدم تا خیلی حرفه‌ای تدوین کنی. خب اینم اگه یکم وقت بذارین خیلی افکت‌های جالبی میتونیم باهاش درست کنیم و میتونیم باهاش کی فریم هم درست کنیم. مثلا من میام ابتدای ویدیوم اینا رو ریست میکنم و مثلا اینا رو روی 0 قرار میدم. همه رو حالا این عرض رو نمیذاره من 0 قرار بدم. اینجا کی فریم ها رو فعال میکنم و مثلا یکم میام جلوتر اینا رو زیاد میکنم. خیلی زیاد شد مثلا تا اینجا خوبه. یکی هم من زیادش میکنم مثلا اینجا و میتونیم چند فریم بیایم جلوتر. مجدد من اینا رو به مقداری تغییر میدم و یکم جلوتر میتونیم مجدد اینا رو 0 کنیم. بریم ببینیم ویدیومون به چه صورتی در میاد. به پلیلیست پریمیر خیلی خوش اومدید. من توی این پلیلیست هر چیزی از نرم افزار پریمیر خب این هم به این صورت شما میتونید الان این کی فریم ها رو یکم جابجا کنیم. مثلا اینا رو یکم بیاریم برتر تا دیرتر این افکتمون اعمال شه و از این شکلای بالا میتونید روی قسمت خاصی از کلیپتون این افکت رو اعمال کنیم. مثلا من روی این شکل میزنم و میارمش فقط روی صورتم یکم کوچیکش میکنم و روی اینجا قرار میدم. بریم ببینیم ویدیومون چجوری میشه. الان فقط افکت روی این محوطه برامون اعمال میکنه. خب میتونید خیلی جا از این افکت هم استفاده کنین توی پروژه هایی که دارین و یه افکت جالبی به کارتون بدین. افکت چهارم لنز دیستورشن. افکت بعدمون هم لنز دیستورشن هست. از پنل افکت من این لنز دیستورشن رو سرچ میکنم و اونو با یه درگ ساده روی این قسمت از کلیپمون که کات کردیم میندازم و مجدد از پنجره افکت کنترل میتونیم این قسمت ها رو مدیریت کنیم. مورد اولمون کرویچر هست یا همون انحنای کارمون هست و اگه من اینو زیاد کنم همطور که میبینید یه انحنایی به کارمون میده. من میتونم از این بر انجام بدم که ویدیومون خراب نشه. موارد بعدی هم ورتیکال و هاریزونتال هست. میتونم با تغییر دادن این دوتا هم توی حالت عمودی و افقی برامون یه سری افکت‌های خاصی اعمال میکنه و لنز دوربینمون رو یه حالتی فرق میده. و دوتا مورد هم این پایین داریم که حالا میتونیم بر اساس اون افکتی که میخواین اعمال کنین اینا رو یه مقداری تغییر بدیم. من حالا اینا رو ریست میکنم تا با کی فریمینگ این کار رو انجام بدم. و اگه ویدیوهای مربوط به کی فریمینگ هم ندیدید توی دوره 0 تا 100 آموزش پریمیرمون من الان قسمت بالا قرار میدم و حتما اون ویدیو رو ببین تا کار با این کی فریمینگ رو یاد بگیری و به راحتی بتونی انجام بدی. الان این موارد رو مثلا ابتدای ویدیومون فعال میکنن. یکم جلوتر افکتی به کارمون میدیم از این سمت. هم با اسکیل یکم زوم هم کنم. اگه این کلید رو بزنم برمیگرده ابتدای ویدیومون که افکت ها رو اعمال کردیم و اینجا کی فریم اسکیل هم من فعال میکنم و مجدد برمیگردم روی نقطه دوممون و مثلا اینجا یکم حالت زوم هم به کارمون میدیم. هم میتونیم حالا این موارد هم یکم تغییر بدیم ببینیم به چه صورتی در میان. مثلا اینجا رو یه ذره من میکشم تا صورتم کشیده تر بشه و این قسمت هم تغییر میدیم. اینجا رو مثلا من این حالت و این حالت قرار میدم و چند فریم جلوتر میتونم اینا رو ریست کنم همه رو تا تصویرمون برگرده به حالت اولیه‌اش. بریم ببینیم کارمون به چه صورتی در میاد. اینم افکت جالبی هست و میتونین توی پروژه‌هاتون ازش استفاده کنید. افکت پنجم مگنیفای. افکت پنجمون هم مگنیفای هست یا بزرگ کردن. من مثلا از اینجای کلیپمو
یه کاتی میزنم و میرم توی افکت و این افکت رو سرچش میکنم. همونطور که میبینین افکتمون هم توی پوشه دیستورتمون هست و با یه درگ ساده اونو روی کلیپمون میندازم. یه ذره شبیه هم افکت کروی شدنمون هست و اگه اینجا بریم توی افکت کنترل اینجا مگنیفای رو میبینیم. اگه من روش کلیک کنم اینجا این نشانگر آبی رو برامون میاره و میتونم روی هر قسمتی از ویدیومون که خواستم اونو قرار بدم و از اینجا میتونم شیپش رو تغییر بدم، یا حالت مربع باشه یا دایره‌ای باشه. اینجا میتونم مختصات اون نشانگر آبی رو تغییر بدم. اینجا بزرگ و کوچیک کردن این مگنیفایمون رو میتونم اعمال کنم که چقدر باشه و سایز این محدودمون رو میتونیم مثلا مشخص کنیم که کم و زیادش کنیم. اگر هم دقت کنه اینجا یه حالت خیلی تیزی داره و از این قسمت فدر اگه من زیادش کنم اون دورش رو برامون محو میکنه و یه حالت طبیعی تری به کارمون میده. الان بریم ببینیم ویدیومون به چه صورتی در میاد. خیلی بامزه است این افکت هم و خیلی هم مورد استفاده یوتیوبرهای معروفه الان این افکت. و حالا میتونم برای اینم کی فریم درست کنم. مثلا بیام اینجا قسمت لوکیشنمون رو فعال کنم و سایزمون هم فعال کنم. اینجا سایزمون رو مثلا من روی کمترین حالت قرار میدم و یکم جلوتر که خندمون شروع میشه میتونیم اینجا یک کی فریم ایجاد کنیم قبلش و یه فریم جلوتر مثلا سایزمون رو زیاد کنیم به این حالت و میتونیم بریم جلوتر و مثلا اینجا که چشمک میزنیم میتونیم اینجا لوکیشنمون رو تغییر بدیم. مثلا از اینجا بیاریم یه فریم جلوتر من باز میرم بیاریم روی چشامون قرار بدیم این افکت رو و یکم سایزش هم من بزرگتر میکنم و مگنیفایش هم بیشتر میکنم مثلا. خب خیلی بامزه شد. بریم ببینیم کارمون به چه صورتی در میاد. یکم اگه وقت بذارین و کار کنین خیلی افکتای جالبی از این هم میتونین درست کنین. افکت ششم بلند مود. برای استفاده از افکت بلند مود بهتره اونجایی از ویدیومون که میخوایم و کات بزنیم و با ابزار سلکشن تول و نگه داشتن کلید آلت از روی کیبورد و یه درگ ساده موس به سمت بالا یه کپی از اون فایل اصلیمون ایجاد کنیم. روی لایه بالایی و دوممون سلکت میکنیم. از پنجره افکت کنترل مثلا من جاشو یکم تغییر میدم میارمش سمت راست مثلا اسکیلش هم یکم زیاد میکنم. از این قسمت اوپاسیتی بلند مود داریم که اینجا میتونیم افکت های مختلفی رو روی این ویدیومون اعمال کنیم. مثلا من روی کالر برن میذارم، حالا شما موردهای دیگه ای هم میتونین امتحان کنید یا مثلا روی لایتر کالر بذاریم ببینیم به چه صورتی در میاد. این افکت هم بهتره. من یه مقداری بیشتر بیارمش به سمت راست شاید بهتر باشه. یه مقداری هم اسکیلش رو کمتر میکنم مثلا به این صورت. برای اینکه حالا جذابترش کنیم از قسمت افکت میتونیم راستیزال رو سرچ کنیم، همونو روی ابتدای ویدیوی دوممون قرار بدیم که یه حالت ظاهر شدنی به کارمون بده و کارمون رو خیلی قشنگتر کنه. اگه من برم ابتدای ویدیومون روی این ویدیوی دوممون کلیک کنم و اینجا مثلا موارد به حالت اولیه‌اش برمیگردم با استفاده از کی فریمینگ. مثلا از اینجا من میزنم که اسکیلمون زیاد شه، میارم سمت راست مقداری پایین تر، اسکیلمون هم یه مقداری کمتر میکنم و روی ویدیوی دوممونه میتونم اینا رو یه ذره فعال کنم و مثلا از جایی که ویدیومون میره سمت راست من مثلا یکم این تصویرمونم بزرگتر کنم اسکیلشو و بیارم سمت چپتر و یه موزیکی هم که داشتم و میتونم از اینجا به ویدیومون اضافه کنم برای اینکه کارمون جذابتر شه. میذارمش این قسمت، یکم هم میارمش عقب‌تر، میتونم ولومش هم یه ذره زیادتر کنم از این قسمت
و بریم ببینیم کارمون به چه صورتی در میاد. و این افکتیه که خیلی ازش استفاده میکنن و حالا شما میتونید با یکم کار کردن این کارو خیلی قشنگتر و بهتر انجام بدید. افکت هفتم RGB Curves. خب افکت لومتری کالر رو ما از افکت کنترل سرچ میکنیم و اونو از این قسمت روی ویدیومون که کات کردیم قرار میدیم. اول بریم ببینیم ویدیومون به چه صورتی هست. خب من از قصد این ویدیو رو ضبط کردم تا یه مثالی براتون بزنم. از پنجره افکت کنترل این افکت لومتری کالر هست و ما توی کریتیو اگه بیایم قسمت پایین تر اینجا دوتا دایره برامون داره و میتونیم از این قسمت افکتی که میخواییم و روی پروژمون اعمال کنیم. من مثلا اینجا کی فریمش رو فعال میکنم و میرم ابتدای خندمون میگم تا اینجا رنگ تصویرمون تغییری نکنه و میریم بعد خندمون قرار میگیریم و تا اینجا مثلا من این رنگ هایلایت رو میبرم سمت قرمزمون و شادوامون هم از این قسمت با یه درگ ساده میبرم سمت بالا و قرمزمون قرار میدم. حالا چون من یه نوری اون پشت داشتم یکم اینجا یه ذره شکلش بدجور شد، اینجا میتونم یه ذره بیارم پایین تر تا حالت بهتری پیدا کنه و یه حالت شیطانی به کارمون بده و میتونیم چند فریم جلوتر بریم و اینا رو با 2 بار کلیک ریستشون کنیم. همطور که می‌بینید داره برامون کی فریم ها رو هم درست میکنه و مجدد ابتدای این ویدیومون من یه کی فریم میذارم و بعد خندمون مجدد اینا رو میبرم روی حالت قرمز رنگی که بود و بازم برای اینکه جذابترش کنیم حالا من برمیگردم روی فریم های قبلیمون. مثلا از اینجا میتونیم اسکیلمون هم فعال کنیم و اینجا پوزیشنمون هم مثلا فعال میکنم و یکم جلوتر میریم تا اینجایی که خندمون هست میتونیم اسکیل بدیم به کارمون و یکم تصویرمون رو جابجا کنیم و روی کی فریم بعدیمون مجدد برگرده به حالت قبلیمون. من میرم با روی کی فریم بعدیمون اینجا کی فریم ها رو فعال میکنم که تصویرمون ثابت بمونه و مجدد روی این خنده میتونیم یه بو میکنیم روی صورت برای اینکه جذابتر بشه کارمون و روی کی فریم بعدیمون هم میتونیم اینا رو ریست کنیم و برگردونیم به حالت قبلیمون. و برای صدا هم از پنل افکت استودیو ریورب رو میتونیم سرچ کنیم و روی این فایل صوتیمون قرار بدیم و از پنل افکت کنترل روی ادیت بزنیم و اینجا مثلا پریستش رو روی گریت هال بذاریم و با این افکت هم توی دوره 0 تا 100 مون کار کردیم قسمت مربوط به صداها و اگه اون قسمت هم ندیدی من مجدد لینکش رو بالای صفحه میذارم و میتونی بریم اون قسمت هم ببینی. اینجا میتونی مثلا روم سایزمون رو روی درجه آخرش بذاریم و لو فریکونسی کاتم مثلا من یکم کمترش کنم و حالا بر اساس اون سلیقه‌ای که دارین شما میتونید این موارد رو تغییر بدین. بریم ببینیم ویدیومون به چه صورتی در میاد. خب حالا این هم یه افکت شیطانی بود که با هم دیگه کار کردیم. حالا شما بر اساس اون پروژه‌ای که دارین میتونید اینجا تغییر رنگتون رو انجام بدین و افکت‌های خاصی به پروژه‌تون بدین. افکت هشتممون هم اسکیل و روتیشن. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدید. افکت آخرمون هم افکت خاصی نیست و با استفاده از این مواردی که توی پنجره افکت کنترل داریم میتونیم افکت‌های مختلفی هم روی ویدیومون اعمال کنیم. من مثلا از اینجا کات میکنم این ویدیومونو اول ببینیم به چه صورتی هست. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدید. خب برای اینکه از سادگی ویدیومونو دراریم به راحتی میتونیم از این افکت هم اینجا استفاده کنیم و با استفاده از کی فریم ساختن یه جلوه خاصی مثلا به ویدیومون بدیم. من میرم اینجا و مثلا
تا اینجا میتونیم کی فریممون رو ثابت نگه داریم و مثلا اینجا یه زومی بشه روی صورتمون به این ترتیب. حالا یکم هم مثلا میتونیم روتیشن بدیم به کارمون و مثلا میتونیم یه افکت صدایی هم اینجا اضافه کنیم به کارمون و پروژمون. من اینو میارم اینجا قرار میدم یه بارکی و روی این قسمتی که داره زوم میشه این افکت رو قرار میدم. یکم کی فریم هامون رو جا به جا میکنم، مثلا اینو میارم عقب‌تر و یکم جلوتر هم میتونیم این افکت رو یه حالت ریستی کنیم و برگرده به حالت قبلی که داشتیم. بریم ببینیم ویدیوم به چه صورتی در میاد. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدید. حالا اینو میتونیم سرعتش رو کم و زیاد کنیم و اون افکتی که من اول ویدیوام استفاده میکنم تقریبا از همین حالت دارم استفاده میکنم. اگه خواستین حالا به صورت نامتناسب هم این زوم رو انجام بدین، اگه این تیکه یونیفرم اسکیل رو بردارین اینجا میتونین طول و عرضتون رو به صورت غیر متناسب کم و زیاد کنین، ولی حالا ترجیح اینه که این تیک باشه و ویدیوتون به صورت متناسبی کم و زیاد بشه این زوم. خب اینم از ویدیوی امروزمون که با 8 تا از افکتایی که یوتیوبرای معروف ایرانی و جهانی دارن استفاده میکنن الان شما آشنا شدین و میتونین به بهترین شکل ممکن اون رو روی ویدیوهاتون اعمال کنین. فقط همونطوری که هر دفعه میگم حتما باید تمرین کنی و با اون مواردی که توی پنجره افکت کنترل بود یکم ور بری تا بتونی به بهترین شکل ممکن اون رو روی پروژت اعمال کنی و برای مخاطب خیلی ویدیوتو جذاب‌تر کنی. اگه این کارم کردی و روی ویدیوهات این افکت‌ها رو اعمال کردی و دوست داشتی توی قسمت کامنت اسم کانالتو بنویس تا منم بیام ویدیوتو حتما ببینم. اگر دوست داشتی و دوستی داشتی که این افکت‌ها هم می‌خواست روی ویدیوش اعمال کنه میتونی ویدیوی منو براش بفرستی تا اونم بتونه از این افکت‌ها روی ویدیوهاش استفاده کنه. کانال منم حتما سابسکرایب کن و اون زنگوله رو بزن تا از آموزش‌های بعدیم عقب نیفتی. این ویدیوی آموزشی مونه دیگه طولانیش نمی‌کنم تا ویدیوی آموزشی بعدیمون. خدا نگهدار.